تو این ویدیو میخوام 5 تا فیلم رو معرفی کنم که فکر میکنم دیدنشون مهمه. هم میتونه تصوراتمون رو از سازنده و زمانشون عوض کنه. هم میتونه یکم نگاهمون رو به جریان فیلمسازی دهه 50 تغییر بده. و هم سوم و آخر ویدیو میگم. من جواد ابراهیمی نژادم و اینجا کانال پوزیتیفه. اول اینو بگم که انتخاب کردن بین فیلم‌های دهه 50 ایران خیلی کار سختیه. ولی من فکر کردم این شکل کار، یعنی کنار هم قرار دادن چند تا فیلم برای معرفی، به نحوی شبیه کیوریت کردن فیلم برای نمایش یا فستیواله. کیوریت کردن منظورم همون چیدمان کردن. چیدمان کردن این شکلی دلیلی میخواد. باید یه نسبتی بین این فیلم‌ها برقرار بشه. یه جورایی باید این شکلی کنار هم قرار دادنشون یه معنای جدیدی تولید کنه شاید، یا معنایی که توی تک تک اون فیلم‌ها هست و بیرون بکشه. همه اینا رو گفتم که بگم این فیلم‌ها الزاماً بهترین فیلم‌های دهه 50 نیستن. ولی قطعا همشون از بهترینا هستن. این لیستای این شکلی پوزیتیو که بنا به دلایلی فیلم‌های کنار هم قرار میگیرن به مرور توی کانال بیشتر و بیشتر میشه. پس اگه تا حالا سابسکرایب نکردین و از این چیزا خوشتون میاد، بهتره سابسکرایب بکنین. بریم سراغ فیلم اول. فیلم اول دایره مینا، داریوش مهرجویی. اقتباسی از داستان کوتاه آشغالدونی از غلامحسین ساعدی. تولید سال 52. فیلم چند سال توقیف بوده. یکی به دلیل کلیت داستان، دلیل دومم به خاطر پایان فیلم. داستان فیلم حول قضیه خون آلوده و فروش این خونای آلوده به بیمارستان‌ها میگذره. سعید کنگرانی نقش اول فیلم رو بازی میکنه. فیلم خیلی یادآور فیلم‌های فرانسوی، خصوصا فیلم‌های فرانسوا تروفو. به جز کنگرانی، علی نصیریان و عزت الله انتظامی هم توی این فیلم بازی میکنن که خارق‌العاده‌ان. شاید به جرئت بشه گفت یکی از بی‌نظیرترین بازی‌های عزت الله انتظامی توی این فیلمه. ولی پدیده فیلم خانم فروزان، سوپر استار سینمای فارسی که نقش پرستار رو توی این فیلم بازی میکنه و بازی ارائه میده که هیچ وقت قبل و بعد این فیلم این کارو نکرده. فیلم با اینکه موضوع تلخی داره، به صورت کلی فیلم سرخوشی. ریتم خیلی خوبی داره، ولی در این حال که خیلی حالت اعتراضی و اجتماعی داره، سرگرم کننده هم هست. خوانش‌های زیادی از این فیلم شده، بیشترم هول و هوش همون قضیه خونفروشی و این چیزا. ولی این فیلم یه تصویر دیگه هم داره ارائه میده. اینکه طبقه‌ای و آدمایی کم کم دارن کارا رو توی پشت پرده دست میگیرن که لومپنن، بیسوادن، بیفرهنگن حتی، ولی زرنگن. و از اون طرف کسایی که سواد دارن، حتی میتونن فکر و ایده داشته باشن، خودشون کنار کشیدن، ترسیدن، جا زدن. این فیلم اینو خیلی خوب نشون میده و انگار که شکلی از پیشگویی داره، پیشگویی از چیزی که ما نتیجهشو الان دیگه میدونیم حداقل. حالا فقط به من گوش کنین، یه جایی هست 2-3 قطره خون ازتون میگیره 20 تومن میده، واسه یه شیشه خون 20 تومن، 2 تا شیشه 40 تومن، هیچی هم نیست. من خودم تا حالا 100 دفعه دادم، هیچی هم. آره با خونمون کجا بود؟ آره بابا نمیخوام. فیلم دوم گزارش، عباس کیارستمی. تولید سال 1356. این فیلم یه جورای اولین فیلم بلند عباس کیارستمیه، البته با معیارهای اون زمان. با معیارهای الان فیلم مسافر که قبل این برای کانون پرورش ساختم فیلم بلند محسوب میشه. حالا اولین فیلم بلند یا دومی خیلی فرقی نمیکنه، خیلی هم مهم نیست. مهم اینه که این فیلم متفاوت ترین فیلم عباس کیارستمیه. داستان فیلم داستان یک کارمند اداره مالیاته که همزمان دچار مشکلاتی توی خونه و اداره است. شورا آقداشلو و کوروش افشارپناه نقشه اصلی رو بازی میکنن. فیلم بیش از این که شبیه فیلم‌های کیارستمی باشه، شبیه فیلم‌های فرهادیه، یا بهتر بگم فیلم‌های فرهادی شبیه این فیلم کیارستمی. یه جورایی مسیریه که کیارستمی نرفت هیچ وقت، ولی همین یه نمونه حداقل نشون میده که اگر توی این شکل فیلم سازی میموند و ادامه میداد چه کارهایی میتونست بسازه. هرچند الانم به هر حال جایگاه غیر قابل دسترسی داره. فیلم خیلی فیلم شخصیه، تصویر یه مرد الکن و ناتوان در برابر همه اتفاقات زندگیش، ناتوان در برقراری ارتباط، ناتوان در رابطه جنسی، ناتوان در دایره اجتماعی و دوستان و همه اینها. یه کتابی از نامه‌های کیارستمی به همسرش منتشر شده به اسم من خانه‌ام که مال همون موقع است. پیشنهاد می‌کنم اگر فیلمو دیدید به این نامه‌ها هم یه نگاهی بندازید تا بیشتر این سلف پورتر بودن رو متوجه بشید. اما خوانش دیگه‌ای که از این کار هست یه جورایی تصویر پیشا انقلابیه. فیلم یه جورایی تصویری از جامعه‌ای در حال فروپاشی بدون امکان برقراری ارتباط و پر از تناقض نشون میده. جامعه‌ای که پایان خوشی هم براش متصور نیست. دعواش میشه؟
پرسیدم دعوت میشده؟ آره. فیلم سوم غزل مسعود کیمیایی، تولید سال 55. فیلم یه فیلم متفاوت از کیمیایی. از اون فیلمای کیمیایی هم هست که آدما خیلی ازش نشنیدن. فیلم اقتباسی از داستان مزاحم نوشته برخس. داستان فیلم داستان دوتا برادر جنگلبانه با بازی محمدعلی فردین و فرامرز غریبیان که به دختری بدکاره با بازی پوری بنایی توی کلبهشون پناه میدن، ولی هر دوتا برادر عاشق این دختر میشن. فیلم تنها همکاری محمدعلی فردین و کیمیاییه و واقعا یه بازی و گریم متفاوت از فردین رو نشون میده. فیلم یه جورایی توی مسیر فیلمسازی کیمیایی جای درستیه، ولی از نظر بصری و شکل کارگردانی چندین پله از فیلم‌های بعدی کیمیایی جلوتره. این فیلم همونطور که احتمالاً تا الان حد زدید نشونه‌هایی از اضمحلال جامعه توی خودشو داره. من اینجا نمیخوام پایان فیلمو بگم چون واقعا پایان مهمیه و حیفه که تعریفش کنم، ولی اگر ببینید فیلمو متوجه میشید که این نشونه‌ها چطوری میتونه به انقلاب ربط پیدا کنه. کیمیایی فیلم دیگه داره به اسم سفر سنگ که خیلی واضح و آشکار یه پایان انقلابی رو به تصویر کشیده. این فیلم غزل ولی اینطوری واضح نیست، خیلی همه چیز درش مستتره، ولی مهم اینه که هست. یهو میبینی زنی را میخوای که داشه جلو رود بغلش خوابیده و خیهات. یا باید من اول کنی و دیگه چشت به من آخوره یا اونه. منم دیگه ایجوری که شد کاری با شما ندارم. تو چش هم که نگاه برادری معنا نداره. میگی چه کارش کنم؟ من اینجا پرانتز باز کنم. خیلی خوشحال میشم اگر ویدیوهای پوزیتیو براتون جالبه ما رو به دوستاتون معرفی کنید و خودتون هم سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید، چون مثل اینکه تا اونو نزنید متوجه نمیشید که ویدیو جدیدی آپلود کردیم. لایک و کامنت شما هم خیلی میتونه به دیده شدن ما توسط اونایی که اصلا از ما خبر ندارن کمک کنه. ببخشید برای این وقت. فیلم چهارم بنبست پرویز صیاد، تولید سال 56. ما معمولا پرویز صیاد رو با صمد یا اسدالله میرزا میشناسیم، ولی صیاد هم تهیه کننده خیلی مهمیه توی سینما ایران، هم کارگردان خیلی جالبه. بنبست یه فیلم غیر کمدی از پرویز صیاد، اقتباسی از داستانی از آنتوان چخوف. فیلم با تصویر خونه‌ای توی کوچه بنبست شروع میشه که مردی در حال نگاه کردن به اونه و همزمان دختر جوان از پشت پنجره متوجه این مرد میشه. دختر کم کم فکر میکنه این مرد به دنبال اونه و توی ذهنش تا پایان یک رابطه و زندگی خوشبخت رو تصور میکنه. مردم همزمان به دختر نزدیک میشه و به این رویا دامن میزنه. اما در پایان فیلم توی یک لحظه اتفاقی میفته که نباید و بعد با شعری از شاملو با صدای خودش تمام میشه. اینکه دقیقاً چی میشه رو خودتون ببینید، ولی فیلم یکی از سیاسی ترین و پیشگویانه ترین فیلم های تاریخ سینمای ماست. تصویر جامعه‌ای رو بهمون میده که پر از پلیس مخفیه و پر از هراس سیاسی که حتی به رویای ساده و سطحی دختر جوونم رحم نمیکنه. پایان این فیلم، یعنی لحظه‌ای که فیلم تمام میشه، یکی از بهترین پایان‌های سینمای ایران. تو کی هستی؟ چی هستی؟ عشق منی؟ مرد منی؟ سرنوشت منی؟ خب همینه دیگه دختر یا احمق. خوشبختی همینه دیگه. مرد عاشق در کوچه، مادر مهربان در خانه. پس چرا احساس خوشبختی نمی کنی دختر یا احمق؟ پس چرا احساس خوشبختی نمی کنم؟ فیلم آخر کندو، فریدون گله، تولید سال 1354. فیلم خیلی فیلم معروفیه با بازی درخشان بهروز وثوقی و داوود رشیدی. داستان مردی که تصمیم میگیره از راهن تا تجریش رو توی هر عرق خوری عرق بخوره و پول نده. فیلم پر از تلخیه، پر از کتک خوردن، پر از تحقیر و ناتوانی. و این دقیقاً پیشگویی فیلمه. اینکه قسمتی از جامعه به هر دلیلی در حال تحقیر شدن و این تحقیر، این نادیده گرفته شدن به زودی باعث هجومی میشه از جنوب شهر به بالایی که اصلا براش مهم نیست اون پایین چه خبره. تصویری که فیلم میده اینه که هر چی شخصیت به بالای شهر نزدیکتر میشه بیشتر کتک میخوره، بیشتر بازخواست میشه، بیشتر بهش توهین میکنن. کندو داره انقلاب به ما نشون میده، انقلاب آدمایی از پایین. استاد میدونی همیشه بعد یه کتک خوردن مفصل من یه جوری میشه مثل آدمی که خارش داشته باشه و حسابی بخاروننش. بلکن پسر، از دردش خوشم میاد. هم آخری که گفتم دقیقا همین نکته است.
ما فیلمایی از دهه 50 داریم که پیشگویی کردن. فیلم‌ها بیشتر از 5 تاست، ولی این 5 تا فیلم با تفاوت‌های فاحشی که با هم دارن به نحوی روی همین مسئله تحقیر و نادیده گرفته شدن تمرکز دارن. روی این نکته که بخشی از جامعه وجود داره که ما نمی‌بینیمشون و روزی این ندیدن قراره آتیش آشوب و طغیانی رو روشن کنه که به این سادگی‌ها خاموش نمیشه. ولی حالا شما بگید چه فیلم‌های دیگه‌ای میشه به این 5 تا اضافه کرد؟ امیدوارم اگر این فیلم‌ها رو ندیدید ببینید و اگر دیدید خوشحال میشم نظرتون رو توی کامنت بدونم. همین این اپیزود توی بهمن 1403 ضبط میشه.